سلام عزیزان، امیدوار هستم که حالتان خوب باشه. خدا کنه که هر جایی هستین سلامت باشین و سال نو شمسی و نوروز را به همه شما تبریک میگم. انشالله که سال بسیار خوبی داشته باشین، پر از سلامتی و برکت. بپردازیم بچه ها به ویدیو جدید تحلیل از مارکت کریپتو. مارکت کریپتو الان از مارکت 2.5% کم شده. مارکت کپ کل بازار فعلا 2.5% کاهش یافته و روی 2.35 تریلیون دلار هست. بیت کوین هم با همون وجود ترسی که اتفاق افتاد، ترامپ آمد توییت زد و گفت که قرار است دوباره حمله ای را شروع بکنه بر ضد ایران و زیرساخت‌های ایران. بیت کوین دوباره توی 24 ساعت گذشته تقریبا 3% ریزش داشت و الان 68 و نیم در حال معامله است بچه ها. و شاخص ترس تمام ببینید توی کوین مارکت کپ روی 27 است، ولی ما به این بیشتر زیاد اعتماد ندارم بچه ها. و توی این سایت میریم نگاه میکنیم، توی سایت بچه همین آلترناتیو دات میره که بزنین این سایت براتون بالا میاد و شاخص ترسنامه فعلا روی 10 است. روی ترس اکستریم فیر است، ترس شدید و سرمایه گذارا ترسیدن. از اون طرف بچه ها اگر بخوایم بریم توی چارت بررسی بکنیم ببینیم بیت کوین در چه حالی است. خب کسایی که دنبال میکردن و توی ویدیوی قبلی هم بچه ها، ویدیوی هفته پیشم که با هم بررسی کردیم، دیدیم که بیت کوین آمد دوباره سقف 73 و بین 73 74 را تاچ کرد. الان بچه ها چه اتفاقی میفته؟ در حالت عادی باید بیت کوین توی همین مثلث سعودی است. این مثلث همون پترن مثلث سعودی است که چیزی که انتظار میره باید توی همین مثلث سقف و کفای بالاتر بزنه و از بالای مثلث بیرون شود و اگر از بالای مثلث بیرون میشد 80,000 میدیدیم خیلی راحت. و الان فعلا کف مثلث هستیم بچه ها و چارت ببینید بیت کوین از مثلث خارج شده و نفوذ کرده به بیرون مثلث از پایین. و این اتفاق بچه ها روی RSI خیلی مهمه دوستا. اگر شما میخواین الان بیت کوین بخرید یا منتظر هستین، به نظر ما حتما ببینید که چه اتفاقی در راه است. چیزی که البته ما میبینیم و روی چارت هست بچه ها، هم از روی چارت هم از روی اخبار و چیزی کلا اتفاقایی که قرار است بیافته توی مارکت را با هم دیگه بررسی میکنیم. توی چارت دوستای عزیز ببینین ای RSI است، ای MACD است. RSI خب وقتی که این خط آبی رو ما بکشیم دوستای عزیز زیر RSI میبینیم که آمده زیر خط آبی پول بک زده و برگشته رو به سمت پایین. این زیاد خوب نیست. این یکی از همو سیگنال های منفی است که قرار است احتمالا ریزش بیشتری داشته باشه بیت کوین. و دوما اندیکاتور مکدی است بچه ها. مکدی آمده ببینید خط آبی خط نارنجی رو کراس کرده رو به سمت پایین و اولین کندل سرخ اینجی اتفاق افتاده و ایجاد شده دوستای عزیز. زمانی که ببینید در گذشته مارکت هر جایی که خط نارنجی کراس شده این تایم فریم روزانه است. توی تایم فریم روزانه مکدی خیلی قدرتمندتر هست و میشه بهش اعتماد کرد. توی تایم فریم روزانه بچه ببینین خط آبی زمانی که خط نارنجی رو کراس کرده به ما سیگنال منفی داده و از ریزشی های بیشتر خبر داده. در گذشته این اتفاق زیاد افتاده. زمانی که خط آبی نگاه اینجا هم واضح مشخص است. یا خط عمودی ما اینجا رسم میکنم که راحت تر دیده شود. ببینین اینجا هم خیلی مشخص بوده. خط آبی کراس کرده خط نارنجی رو و قطع کرده، از روی خط نارنجی به سمت پایین در حال حرکت بوده و کندلای سرخ از روی مکدی مشخص شده و بیت کوین ببینین بیشتر ریخته. و این اتفاق فعلا اینجا الگوش دیده میشه بچه ها مثل گذشته مارکت. ببینین الان فعلا خط آبی آمده روی خط نارنجی و آمده زیر خط نارنجی. ببینید وقتی زوم کنیم بزرگتر و اینجا یک کندل سرخ ایجاد شده. پس باید حتما حواسمون جمع باشه به این موضوع. و از طرفی هم بچه ها اگر بخوایم بریم توی اقتصاد کلان ببینیم چه اتفاقی در حال افتادن هست. SPX هست بچه ها. SPX شاخص 500 شرکت برتر آمریکایی است که در حال
پایین آمدن است دوستای عزیز. مقاومت مهمش که بوده اینجا بوده. ببینید این شاخص همبستگی خیلی زیادی با بیت کوین داره. هر زمانی که این شاخص رو به پایین حرکت میکنه، بیت کوین هم باهاش رو به پایین حرکت میکنه، چون جزء سرمایه گذاری های ریسکی هست مثل بیت کوین. و این یعنی به ما نشان میده که سرمایه گذاران از ریسک پذیری الان دوری میکنن و زیاد ریسک پذیر نیستن و سرمایهشون از دارایی‌های ریسکی خارج میکنن. و جریان ETF هم بچه توی 7 روز گذشته ببینین 18 مارس، 19 مارس و 20 مارس. توی هفته گذشته 18، 19 و 20 مارس، یا توی همین هفته، توی 7 روز گذشته ببینین جریان خروجی ETF در کل کریپتو ETF نتفلو زیاد بوده بچه ها. ببینید اینجا 219 میلیون، اینجا 225 میلیون و اینجا هم 92 میلیون دلار جریان خروجی از ETF ها داشتیم که این هم خودش یک سیگنال منفی میتونه باشه. بعد از ورودی های ETF که داشتیم جریان خروجی دوباره از پس شروع شده. بریم ببینیم فدرال رزرو چه خبر است بچه ها. ببینین تقریبا 38 روز دیگه، 37 روز و 22 ساعت دیگه جلسه فدرال رزرو برای تعیین نرخ بهره است و تا الان 12.5% تقریبا سرمایه گذارا و بازار کلا بر این باور است که نرخ بهره زیاد میشه و افزایش پیدا میکنه. 3.75 تا 4 افزایش پیدا میکنه و ببینیم که چی خواهد شد. اگر این اتفاق بیفته برای بازار زیاد خوب نیست و الان کم کم بیشتر ببینید 87 ای چند روز پیش بالاتر از این عدد بود، تقریبا 90 اینا بود، 90 و خورده ای بود. الان دوباره بازار بری باور است که کم کم تمایل دارن به بالا رفتن نرخ بهره. چون که این ما توی اوراق قرضه هم می‌بینیم بچه. اوراق قرضه فعلا بازدهیش در حال افزایش است و زمانی که بازدهی اوراق قرضه بالا میره برای بازارهای ریسکی خوب نیست. اوراق قرضه چی است؟ ببینید مثلا تو با یک خیلی خیلی ساده اگه بخوایم توضیح بدیم، تو به دولت پول میدی و سودش رو میگیری و زمانی که و این هم بچه اوراق قرضه آمریکا جزو کم ریسک ترین دارایی‌های آمریکا است که سرمایه گذاران زمانی که خیلی خیلی از ریسک میترسن و دنبال یک سرمایه گذاری کم ریسک و بسیار بسیار کم ریسک هستن، میرن سمت اوراق قرضه و الان اوراق قرضه بازدهیش در حال افزایش است. ببینید چند روز پیش این اتفاق افتاد که بازدهی اوراق قرضه آمریکا 11.5% افزایش یافت توی هفته پیش و نه تنها بازدهی اوراق قرضه آمریکا بلکه بازدهی اوراق قرضه ژاپن بچه‌ها سرسام آور در حال افزایش است. ببینید و بازدهی اوراق قرضه اروپا هم همچنین. این هم چارت اروپا است که در حال افزایش است توی تایم فریم هفتگی. ببینید بچه‌ها حتی از زمان 2023 1 سپتامبر 2023 هم دوباره عبور کرده و رسیده به 3.053 و اینا یعنی ریسک گریزی و برای بازارهای ریسکی زیاد خوب نیست. یعنی سرمایه گذارا دنبال سرمایه گذاری کم ریسک هستن. خب حالا وقتی که فد نرخ بهره رو بالا ببره، یلت هم بالا میره دوستان عزیز. یعنی همین بازدهی اوراق قرضه هم بالا میره که اگر این اتفاق بیفته توی جلسه بعدی نرخ بهره افزایش پیدا بکنه و فدرال رزرو نرخ بهره رو بالا ببره، بازدهی هم توی اوراق قرضه بالاتر میره و بازم فشار بیشتر روی بازارهای ریسکی اتفاق میفته. پس حواستان جمع باشه به این نکاتی که امروز توی این ویدیو با هم بررسی کردیم دوستای عزیز. به نظر ما بازم باید صبر بکنیم، برای قیمت های پایین تر منتظر باشیم تا ای که ضررهای زیاد نکنیم دوستان عزیز توی پورتفولیو ما. دوستان برنامه فعلا ای است که هر هفته روزهای یکشنبه نکات بسیار مهم از بازار کریپتو رو با هم دیگه بررسی بکنیم. بچه چیزایی که ما با شما به اشتراک میگذارم باید شما توی کانال‌های پولی به دست بیاریم و باید بابتش پول پرداخت بکنیم و اینجا ما تمام تلاش و سعی ما است که اینا رو با هم دیگه بررسی بکنیم تا که از ضررها جلوگیری بشه، یا که حتما توی بازار کریپتو اگر به سود بخوایم برسیم اینا رو باید حتما در نظر داشته باشیم دوستان عزیز.
سابسکرایب اگه نکردی حتما سابسکرایب کن تا از ویدیوهای بعدی عقب نمانی و همیشه آپدیت باشی. و یکی دوستای عزیز ویدیو رو هم حتما لایک بکنن و بفرستین به دوستای دیگرتان که توی بازار کریپتو فعالیت میکنن. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.